اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، بحثی از ما درباره خود اعتمادی بود، یعنی اعتماد به نفس یا دیگه معنا سلف کانفیدنس. معنای زیر ما در خدمت شما بیان کردم، اهمیتی بیان کردم و امیتر دو روایت و یک دو آیه در خدمت شما از نگاه اسلام سلف کانفیدنس را بیان کردم. باز امادی فرق خودپسندی و سلف کانفیدنس را و اعتماد به نفس را فرقش بیان کردم. فرق اعتماد به نفس که انسان به ابیلیتی خود باید تکیه کنه، به توانایی خود تکیه کنه او اعتماد کنه. ایرا کدی توکل به خدا ما فرقش برایش بیان کردم، چون که بهر حال دمنی توکل انسان باید برای ذات پروردگار عالم باید تکیه کنه، نه برای ذات از خود. فرق از اردورم ما در خدمت شما بیان کردم. باز پیش موری اموتر که ما در خدمت شما هر دفعه ما میگم که کتاب را ما معرفی کردم، کتاب را ما استی در خدمت شما مطالب بیان منم. امروز موضوع از ما آثار و فواید اعتماد به نفس است. بسیار زیاد آثار داره و فواید داره که کسی که سلف کانفیدنس مابینش موجود باشه، بلیو اون یور سلف داشته باشه یا بلیو اون مای سلف داشته باشه، زیاد کسته آثار داره. یکی از آثارشی کامیابی و ترقی است. انسانی که سلف کانفیدنس داشته باشه و برای توانایی خود اعتماد کنه و برای ابیلیتی خود اعتماد کنه، اونها را پروان چڑاو کنه، ای حتما و حتما یعنی نتیجه کار خود مینگرنه. موفقیت و ترقی و کامیابی نصیبی ازی مشنه. لذا مگه یکی از عوامل و فکتر مهمترین اعتماد به نفس می است که انسان ترقی مونه و پیشرفت مونه در میدانهای علمی، در هر میدان، خاصا در میدان علمی انسان کامیاب مشنه. لذا انسان باید بلیو داشته باشه، انسان باید برای صلاحیت‌های خو، ابیلیتی‌های خو باید اعتماد داشته باشه. یک علت اصلی در نزد نفسیات‌دانها که انسان کامیاب شنمو اصلی علت چی، ریزن چی یا فکتر چی، او یک که انسان واقعا برای خود خو اعتماد داشته باشه. ایره روانشناسا گفته و ایره نفسیات‌دانها که است گفته که اگر انسان میخواد ترقی کنه، میخواد کامیاب باشه در زندگی خو، او باید سلف کانفیدنس مابینچی موجود باشه. واقعا نمیتونم بگم که چیزی که انتظار چیست در زو چیز میرسه، امونایی که سلف کانفیدنس داره. و از دیگه طرف مطالعه زندگی افرادهایی که بسیار در تاریخ بزرگ بودن و کامیاب بودن، اونها را اگر مو تاریخ شیر توخ کنی و مو اگر اونها را زندگی شیر موردی مطالعه قرار بدی، تجزیه و تحلیل قرار بدی، واقعا اونها در رمزی سایه اعتماد به نفس دمزو مقصدهای کلان خرسیده و در تاریخ ثبت شده که فلان آدم نامشی به عنوان یک کلان آدم، به عنوان یک ایدئال آدم که است ثبت شده من تاریخ. مگه بعضی اوقاتی افرادهایی که کلان آدم بوده و من تاریخ ثبت شده و در مقصد خام رسیده، اینها در اگر از لحاظ فکری اگر توقم کردی، از لحاظ ابیلیتیاش اگر توقم کردی، متوسط سطح بودن. او طرف نبودن که زیاد نابغه بودن، اینتلیجنس بودن، نه، بلکه اعتماد به نفس خو کار گرفته، امو ابیلیتیاش که مخفی بوده اونها را بروی کار آورده. اونها را وقتی که بروی کار آورده و استی هارد ورک هم ازول بکده، هارد ورک هم کده و مهنت هم کسته کده، لذا رفته استعدادهای خو که استفاده کده دمزو مقصد خو، دمزو هدف خو رسیده و امو استعدادهایی که مخفی بوده اونها را شکوفا کده، اونها را رشد کسته داده و باز دمزو مقصد خو رسیده. در مقابل چی بعضی از افرادها واقعا امو هارد ورک مابینش نبوده، منش احساسی کمتری بوده، اعتماد به نفس نداشته، سلف کانفیدنس مابینش نبوده، لذا اونها چیکار کردن؟ برای امزی احساس کمتری خو مندن امو مخفی ابیلیتیایشی و مخفی صلاحیت‌هایشی او را بروی کار نورده و از این دنیا نامراد و ناشاد رفته. امو ابیلیتیایشی که است مخفی که است منده. عزیزان محترم، یک فردی بسیار دانشمند و معروف ساموئیل
اسماعیل نامش است اگر اشتباه نگرفته باشم. این بسیار یک جانانه که است جمله مگه از منیزی کتاب که اعتماد به نفس اساس هر کامیابی و پیشرفت است. کسی که اعتماد به نفس داشته باشه اساس هر ترقی است. اگر اکثر افراد ملتی بدین فضیلت آرایش یافتند، اگر مگه تمامی بیشتری از افراد یک ملت یا قوم به ازی اعتماد به نفس که است مابینش موجود باشه، مگه او ملت بزرگ و توانا مشنه. یعنی واقعا مسئله اعتماد به نفس فقط مربوط به جوانها نیه، بلکه مربوط به یک قوم است، مربوط به یک ملت است، مربوط به یک ملک است. من حیث القوم میتونی ما بین خو در مسائل سیاسی، مسائل اجتماعی، مسائل فرهنگی، دیگه مسائل های اقتصادی خو میتونی اگر مو اعتماد به نفس پیدا کنی، مو توانایی خود میتونی دست بیاری و پیش ببری خود خوره. و این بهترین واقعا خصلت است که انسان مابین خو پیدا کنه و یک قوم. بعض از زانی من تحقیقات مگه انجام شده در مختلف اسکول ها که است، مختلف یونیورسیتیز، مگه نشان میده که بین پیشرفت تحصیلی و فردی که نسبت به خود داشته بوده یک رابطه مستقیمی موجود بوده. انسانی که طالب علمی که یک فکری داشته نسبت به خود و او پیشرفت علمی، پیشرفت تحصیلی و ترقی در اسکول خو یا کالج خو، مگه اینا اردویش مابین خو یک رابطه مستقیم داشته. توقین یعنی یک فکر که انسان نسبت به خود داشته باشه و ترقی که انسان مونه مابینش رابطه مستقیم است. خب اونهایی که مگه زودتر در موفقیت رسیدن، در کامیابی رسیدن، پیشرفت علمی حاصل تنستن، که اونها نسبت به خود خو یعنی یک فکری مثبت داشتن، یک سوچی مثبت داشتن، نگاتیو سوچ نداشتن. دیدی مو در معاشره خو واقعا بعضی از افراد ها میگرنی نگاتیو سوچ دارن، هم نسبت به خود خو، هم نسبت به افراد معاشره، هم نسبت به خانواده خو. مثال کے طور پر یک شوی نسبت به زن خو، زن نسبت به شوی خو، یا مادر پدر نسبت به اولاد خو که بابا این ترقی نمونه، این بسیار سست است، فلان فلان. نه زنی من این نسبت که ما بین ترقی و سوچ است، رابطه بسیار دایرکت رابطه داره ما بین چی باید سوچ رو شما بدلی کسته کنی. از آن محترم شما خبر هستین که زندگی پر تلاطم است، نشیب و فراز داره، مشکلات بر انسان مایا، ناجوری بر انسان مایا و اقتصادی مشکلات بر انسان کسته مایا. اگر افرادهایی که من از کتاب بسیار خوب نکته گفته، افرادهایی که در شک و تردید مبتلا است، در احساس کمتری مبتلا است، پازیتیو سوچ نداره، اونها همیشه ناکامی نصیب شی کسته مشنه. مگه که باید دمنی از این مشکلات خود غوطه‌ور کنی، یعنی این مشکلات را با استقامت و با صبر و حوصله و با اعتماد به نفس از بین کسته باید ببری. نه ای که در مشکلات مو منتظر باشی که یک دست غیبی مایا مو شما را مثلا از مشکلات نجات میده. البته این که دعاها و که مناجات در جایشی او ما ان شاء الله گوید فلسفهش در خدمت شما میگم که دعا کردی از اعتماد به نفس رابطهش چیه. لیکن به هر حال اینجوری میگه که انسان نباید در مشکلات منتظر ازی باشه که گو کس باید مسئله شرکست حل کنه یا از اون مشکل شر بور کنه. باید خودی باید دست و پای کسته بیزن. امام علی علیه السلام میگه من لم ینجد لم ینجد. کسی که خود را بلند نکنه، کسی که خود را بال نبره، دیگه کسی را بال نمبره واقعا نمیترسته. منتظر ازی بیشنی که گو کس تو را بال مبره، نه، تو خود تو زحمت بکش. باید از یک سیڑی باید در دویمنه سیڑی باید برسی، در چهارمنه سیڑی باید برسی، در پنجمنه باید سیڑی کسته باید برسی تا او مقصد خود کسته حاصل کنی یا در زو هدف خود تو برسی، در زو منزل خود کسته تو باید میتونی کسته برسی، به شرط ای که تو خود بلند کنی. جوانهای عزیز، عزیزانی من، جوانهای قومی عزیز اسمه، منی شما صلاحیت ها موجود است، منی شما ابیلیتی ها موجود است. شما ابیلیتی های خود بروی کار بیرین، تب جا که شما میتونین کامیابی حاصل کنین یا ترقی که است حاصل کنین در مختلف فیلد های زندگی خو. اگر دست بره دست اشته منتظر ازی باشین که شما را مسئله شما رو کس پای حل کنه، ای ناشدنی است. امیدوار استم جوانهای عزیز، قومی عزیز ازمه که شما نسبت به ازی نکاتی که برای شما بیان منم توجه منین،
مطالب را شیر مونین، مطالب که دوستای خود دیسکس مونین، نشون میدین به عنوان یک صدقه جاریه. اونهایی که به احساس کمتری مبتلا هسته اونها را نشون بدین که یک بنده حقیر که ما بریش مطالب بیان کردم اینتر گفته فلان آدم و بیا بریش کسته عمل کنی. خداوند متعال تمام شما را در پناه خو حفظ کنه. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.